برای استحصال یک قالین دستباف، علیرضا و اهل عائله‌اش تقریباً یک ماه را صرف می‌کنند. محصول زحمت صدها عائله افغان روی فرش قصرهای شاهی و مسکن ثروتمندان سراسر جهان را آرام می‌دهند. ولی علیرضا 35 ساله پدر 4 فرزند میگوید درآمد از فروش قالین‌هایش برای تأمین روزگار به زور میرسد. خب ما 3-4 نفر سر یک قالین میشینیم، فکر دمای 8000 یا 7000 که میشه، یعنی در سختی خرج خود پورا میکنیم. این مشکلات هست. قالین اصلی افغانی رنگ تاریکی سرخ داشته دستی از پشم تازه بافته می شود. قالین‌های علیرضا رنگ کبود هم دارند. او شکایت میکند که سالهای اخیر مردم بیشتر به قالین‌های ارزان ماشین باف مایل دارند. از ما مواد ما کیفیتش بالاست، دست بافت است، دیگه کیفیتش بالاست، تیر کس نمیخره خارجی ها. این دم موتور پاکستانش موتور شاید مواد به کیفیت کار ارزان میفروشن، یعنی قالین ما رو بازارش خوب کردن. بر علاوه هر زمانی که در کابل صدای تیر و ترکش بلند می شود، علیرضا و دیگر کاسبان افغان نه تنها امنیتشان بلکه از ضربه به تجارتشان نگران می شوند. ناامنی خریداران خارجی را از سفر به افغانستان باز می دارد. با سبب‌های مربوط با امنیت افغانستان، ثروتمندان نمی‌خواهند برای قالین‌خری به این کشور آیند. 1 متر مربع قالین دستباف افغانی از 70 تا 250 دلار قیمت دارد. یک قالین بزرگ می‌تواند خراجات سالانه یک عائله را برآورد. ولی در سالهای 2016 و 2017 صادرات قالین دستباف از افغانستان 50% کاهش یافته به 38 میلیون دلار مساوی شد. سال پیش از آن افغانستان از صادرات قالین نزدیک به 90 میلیون دلار کسب کرده بود که بخش بزرگی آن به پاکستان همسایه ارسال شده است. اکنون تاجران با امید به خریداران محلی نظر اندوختند. قالین افغانی اگر قیمت هم باشه با دوام است، یک چیز خوب است، یک چیز وطنی خود ماست.